خواهیم بود آقای دکتر امیر پرهامتا لحظات دیگر، اما قبل از اون اجازه بدید که شما رو ببرم به اصفهان، به اصفهان، و بعد شما رو ببریم به گوشه از شهر تهران. در محله مردم تصمیم میگیرند که قبض گاز رو پرداخت نکنند در اعتراض به گرانی و شدائد اقتصادی. ماموران در این محله حاضر میشن برای اینکه شیر گاز رو بمندن. عکس العمل مردم رو ببینید با هم به طور متحد. الان خب با هم نگاه میکنیم. نگاه کنید به این مردمی که میگن غلط کردیم، انقلاب کردیم. این در اصفهان آقای امیر شهرتی الان پیدا میکنن. این رو هم برای شما پخش بکنیم تا ببینید در مملکت داره چه میگذره. یعنی ایران متلاطم. نگاه کنید. اینا مال باختگان هم. اغلب افراد سال خورده هستن. اینا کسانی هستن که انقلاب کردن به این امید که ایران رستگار بشه و از اینا خوب بشه، غافل از این که در دوره سال خوردگی جمهوری اسلامی و نهادهای مالیش یک جا تمام اموال اونها رو سرقت میکنن. اینا مال باختگان ما هستن، هم میهنان هم. و حرفای آقای شمخانی رو خواهش میکنم گوش کنید، دبیر شورای عالی امنیت ملی کشور. تو قادر به ثابت کردن انقلاب ما نیست که از ابتدای پیروزی انقلاب دنبال این بوده و نتوانسته بکنه، اما قادر سلب اعتماد مردم رو از نظام توسعه بده و این آغاز سقوط ماست. یکی از ارکان این آغازگری مسئله فساد اقتصادی است که نباید به هیچ عنوان، به هیچ کس، با هیچ لباسی، هیچ نوع رحمی کرد. اما موقعی باید این رو اعمال کرد که آدم محکوم شده باشد، نه که اول بیان بکنیم بعد بریم رسیدی کنیم. ما هیچ تحصیل هم در کشور. خب اینم که آقای شمخانی از سقوط نظام صحبت میکنه. شعارهای مردم گوش کنید در تهران علیه نظام حاکم. این تصویر ایران امروزه. تمام علائم و شاخصهای سقوط هم میانان و ریزش و فروپاشی در برابر ماست. هیچ شاخصی غیبت نداره، موزایی کامل شد. با کی هستیم؟ با آقای دکتر پرهامی، بابین پرهام، امیر شهرتی عزیز برنامه رو هدایت می‌کنه. از سیمانی سپاسگزارم. دکتر پرهام درود بر شما. درود بر شما آقای میبودی گرامی و همکاران شما در برنامه یاران و بینندگان خوب این برنامه. امروز توی راه بودم می‌خواستم بیام با شما گفتگو کنم، این خبر منتشر شد، یعنی رسما که قیمت بنزین 50% افزایش پیدا کرد. یعنی دیگه دولت میخواد با دست کردن در جیب مردم خودش رو اداره بکنه. پولایی که از فروش نفت تحصیل میشه به یمن میره، به عراق میره، به سوریه میره و به لبنان، حزب الله لبنان. آقای برهان
بله شما روایت شما رو بفرمایید. بله درسته، یعنی صحبتی که کردید به نظر من درسته، یعنی تمام از هر زاویه‌ای که به وضعیت کنونی کشور نگاه بکنید، کشور ایران دچار تباهی شده و نظامی که از انقلاب بر اومده دچار ورشکستگی در تمام زمینه‌ها شده، یعنی ورشکستگی در از زاویه عقیدتی ایدئولوژیش شکست خورده، حتی در چارچوب باورهای تشیع سنتی هم شکست خورده و تشیع سنتی نقل مکان کرده به اونجایی که میگن عتبات، در میان رودان در نجف و کربلا رفته به اونجا، سالیان سال هم هست که رفته به اونجا، در قالب باورهای خودش شکست خورده، در قالب سیاست های خارجیش شکست خورده. کشور ما کشور کاملا منزوی است. نخستین دشمنانش و سرسخت ترین دشمنانش همین همسایگانش هستن، یعنی این نظام منطقه ما رو بر علیه کشور ما و بر علیه مردم ما شورونده و با هم متحد کرده. در زمینه سیاست کلان خارجی و در رابطه با در زمینه روابطی که ایران باید با کشورهای بزرگ جهان داشته باشه، اقتصادهای بزرگ جهان و کشورهای تأثیرگذار جهان داشته باشه، اونجا هم شکست خورده. و در زمینه اقتصادی و بانکی و همه زمینه ها کشوری است عقب مونده، کشوری است که در تباهی، کشوری است که صدرنشین و یا در رأس جدول شاخص فلاکت، the misery index، شاخص فلاکت بوده از چند سال پیش به این طرف، و کشوری که صبح تا شب سران نظام سیاسیش همدیگر رو متهم به فساد و ابرفاسد بودن و ابردزد بودن میکنن و در ملأ عام همین کار صورت میگیره، در حالی که خب بخش قابل توجهی از مردم کشور ما در فقر زندگی میکنن یا زیر خط فقر هستن، در حالی که کشور ما تمام ابزارهای لازم رو داره از لحاظ جغرافیایی، از لحاظ انسانی، از لحاظ ذخایر معدنی، از لحاظ موقعیت کشور که یک موقعیت واقعا منحصر به فرده. فکر میکنم تنها کشوری که در دنیا در بین این 200 کشوری که عضو سازمان ملل متحد هستن، تنها کشوری که به اندازه ایران مرزهای آبی و خشکی داشته باشه روسیه است، کشور پهناور روسیه است. ما 15 تا مرز آبی و خشکی داریم و این خودش یه موقعیت برجسته است، موقعیتی است که اگر درست ازش استفاده بشه شما با تجارت میتونید بخش قابل توجهی از نیازهای رفاهی مردم رو برطرف بکنید، با رابطه درست با کشورهای دنیا و با کشورهای منطقه میتونید با سرمایه گذاری و آوردن تکنولوژی درست و آوردن برگردوندن مغزها به ایران بخش قابل توجهی از نیازهای رفاهی مردم رو تامین بکنید. مردم ما میتونن در رفاه و آسایش زندگی بکنن، میتونن سر خودشون رو در این دنیا بلند کنن و با افتخار بگن من ایرانیم، ولی همه این چیزها رو از ما ربودن، همه این چیزها رو از ما دزدیدند، هویت ما رو از ما دزدیدند، رفاه ما رو که از ما دزدیدند، کشور ما رو از ما دزدیدند، جدا به مانند یک کشور تباهی زده هستیم که قدرت و اقتصادش رو اشغال کردن، یک کشور اشغال شده است. این فرقه تبهکاری که من بهش اشاره میکنم در گفتگو با شما از مدتی پیش، کشور ما رو اشغال کرده و این نیاز به یک خیزش ملی، به یک نیاز به یک دگرگونی فکری در همه ایرانیان داره، یا لااقل در تمام اونهایی که دغدغه رفاه مردم و دغدغه منافع کشور رو دارن
و در سطح الیت ها، در سطح کسانی که اهل فکر هستند یا اهل سیاست یا اهل رسانه، ریالیست های ایرانی، واقع گرایان ایرانی باید گرد هم جمع بشن و منفعت کشورشون رو و آینده کشورشون رو پیش از هر مکتب سیاسی دیگری سرمشق عملکرد خودشون و سرمشق پندار و کندار خودشون، کردار خودشون قرار بدن و یک نیروی ملی شکل بگیره که بتونه همین فروپاشی رو که بهش اشاره کردی تسریع بکنه، چون مردم یک نقطه امیدی رو میبینند و هم مدیریت بکنه فروپاشی این نظام رو. این فرایند به مدیریت احتیاج داره. تو تو برای برای هر گونه تحول در این زمینه رو یا دستیابی ایران به یک وضعیت قابل قبول رو موکول میکنن به پدید آمدن یک آلترناتیو. در این گاه در تاریخ اغلب این گونه بوده که طبیعت تاریخ ها رو خودش کرده، یعنی در جریان مبارزه این آلترناتیو پدید آمده، یعنی جای نگرانی از این نظر نیست. خب اونایی که همه چیز رو موکول میکنن به پدید آمدن آلترناتیو، در واقع جامعه رو معطل نگه میدارن، یعنی همه تصور میکنن تا اون آلترناتیو پدید نیاد، در حالی که در جریان مبارزه همیشه آلترناتیو در حال شکل پیدا کردن و رشد و قوامه، جای نگرانی نیست و جای به اصطلاح که ما تصور کنیم که هنوز به شکلی توی تعطیلی تاریخی هستیم. هنوز متاسفانه داریم نیروهایی که با چنین تصوری دارن سر میکنن. خب ببینیم نظر شما چیه؟ ببینید از یک جهت درست صحبت شما، یعنی این نظام به قدری ورشکسته است در همه زمینه ها، به قدری ورشکسته است که خودش شرایط فروپاشی خودش رو فراهم کرده و هی بدتر هم داره میکنه. یعنی ببینید، فکر میکنم دفعه پیش بود که با هم صحبت میکردیم به یه موضوع ساده اشاره کردم، منم تنها نیستم، حتما خیلی های دیگه اشاره میکنم به این موضوع، ولی یه موضوع درستیست. ببینید اینها الان در چند جبهه درگیر عملیات نظامی هستند. جنگ، میدونید ما خودمون در ایران تجربه کردیم، تاریخ جنگ در هر جای این رو نشون میده، جنگ مسئله پرهزینه است. جنگ رس کشور رو میکشه و تمام جان و توان یک کشوری رو میگیره. اینها در چند جبهه درگیر جنگ هستند، در یمن درگیر جنگ هستند، در میان رودان درگیر جنگ هستند، در شامات درگیر جنگ هستند. منطقه شامات که 1000 کیلومتر از مرزهای غربی ایران دورتره، یعنی راه تدارکاتی ایران، راه تدارکاتی اینها، این انترناسیونال شیعه‌ای که در شامات گرد هم آورده اند با آوردن شیعیان از افغانستان و پاکستان و لبنان و جاهای دیگر، این راه تدارکی 1000 کیلومتری راه بسیار بسیار پرخطر و بسیار بسیار پرهزینه است که هر آن دشمنان اینها در منطقه اراده بکنند میتونن این راه رو قطع بکنن و ضربه هولناکی بهشون بزنن. اینها همش بسیار بسیار پرهزینه است و خود اینها شرایط فروپاشی خودشون رو به وجود آوردن و بدتر از این هم میشه. ولی در این حال صحبت دیگری هم که شما کردید، نکته دیگری هم که به اشاره کردید درسته، یعنی در جاهای دیگر هم ما دیدیم که در اون واپسین مراحل فروپاشی یک نظام سیاسی نوعی نیروی سیاسی بدیل و آلترناتیوی شکل میگیره که شاید خیلی هاشون رو هم قبلا کسی نمیشناخت یا چیز شکل میگیره. خودش اون آلترناتیوی که بهش اشاره کردید، اون بدیلی که بهش اشاره کردید در جاهای دیگه هم بوده، شکل گرفته. از این لحاظ هم صحبت شما درسته، ولی با این حال من باز برمیگردم به ضرورت این که این نیروهای ملی که بهش اشاره کردم که ملی فکر میکنن، یعنی از اون مکتبهای سنتی که ادبیات سیاسی ایران رو در طی یک قرن گذشته و دهه های پیش شکل دادن،
از اونها یک مقداری از لحاظ استقلال فکری و استقلال اندیشه و استقلال عمل کرد جدا کردن خودشون رو. چون ببینید اگر به صحنه سیاسی ایران نگاهی بیندازید، یعنی مثلا به کسانی که در رسانه ها حضور دارن، اکثر کسانی که در رسانه های فارسی زبان حضور دارن، معالمی میسن و یا مطرح هستن به هر ترتیبی، ببینید که اکثریت این افراد متعلق به مکتب ها و خانواده های سیاسی هستند که در دهه 20، 30 و 40 خورشیدی شکل گرفتن. یعنی چه از جبهه ملی، چه نهضت آزادی، چه مجاهدین خلق، چه چریک های فدایی خلق، که خیلی از اینها هم چند دسته شدن، ولی اون هسته اصلیش تمامی اینها نیروها و مکاتبی هستند که در دهه های 20 و 30 و 40 شکل گرفتن. یعنی چندین دهه پیش، یعنی در ایرانی شکل گرفتن که جدن اون ایرانی که اینا درش شکل گرفتن دیگه وجود نداره اصلا. نه از لحاظ دموکراتیک وجود داره، نه از لحاظ تجربه سیاسی و تجربه‌ای که ما از سر گذروندیم وجود داره، نه از لحاظ طرز فکر اغلب آدم‌هایی که از ایران میان یا متعلق به نسل امروز هستند. ایرانی که امروز هست با اون ایرانی که درش جبهه ملی و نهضت آزادی و مجاهدین خلق و چریک فدایی خلق و حزب توده و مؤتلفه اسلامی و ملی مذهبی و اینها شکل گرفته، اون ایران دیگه اصلا وجود نداره. ایرانی که امروز هست، مردمی که امروز میگویند پشیمانند از کاری که در سال 57 صورت گرفته، ایرانی است که 5 تا 7 میلیون فقط دیاسپورا در خارج از کشور داره. در اون زمان که این مکاتب فکری و سیاسی که به ادبیات سیاسی ایران و به رویدادهای سیاسی 4-5 دهه گذشته ایران شکل دادن و خودشون بازیگر اصلی این رویدادها و بازیگر اصلی اون انقلاب بودن، در اون زمان اصلا چنین چیزی وجود نداشت. اصلا نه دیاسپورای وجود داشت، نه اون ایرانی که امروز وجود داره وجود نداشت. منظورم از شکل‌گیری، ضرورت شکل‌گیری یک نیروی ملی این است که نیروی باید شکل بگیره که واقعا مردم در داخل کشور بتونن خودشون رو در این نیرو پیدا بکنن، ببینند. یعنی منظورم این است که چطور میخواهید از نسلی که بعد از انقلاب به دنیا آمده، از مردمی که پشیمانن از انقلاب، از مردمی که انقلاب و جنگ ایران عراق و مسائل دیگر رو تا به امروز پشتش سر گذاشتن، چجوری از اونها میشه انتظار داشت که خودشون رو در نقش آفرینان و بازیگرانی ببینن که متعلق به مکاتب فکری هستن که دهه 30 و دهه 40 خورشیدی شکل گرفتن؟ خب چنین انتظار نمیشه داشت. دوتا برام اون چی که در دادگاه رضا زراب گذشت به نظرم باید در تاریخ ماندگار بشه. از ابعاد فسادی که در مملکت ما حاکم بوده، شستشوی پول، تحریم پول، رشوه دادنهای کلان، فکر کنید یک دلال، یک جوان 30 ساله‌ای که نه درس خونده نه تحصیلاتی داره، در ترکیه 150 میلیون یورو دستمزد گرفته بابت شستشوی پول. 150 میلیون، ما تصور میکنیم 100 میلیون دلاره، در که خودش در دادگاه و به همینطور به ماموران گفته 150 میلیون یورو گیره او اومده، 50 میلیون هم داده به یکی از وزرای دولت آقای اردوگاه. یا اظهارات آقای منتظری روز گذشته، دادستان کل کشور از بابت حضور مقامات کلیدی مملکت و فرزندانشون در قاچاق کالا، اونم از مبادی رسمی مثل گمرکات. یا حرفایی که آقای شمخانی میزنه، یا حرفایی که آقای احمدی نژاد امروز زد علیه دستگاه قضا و اعلام کرد اون چی که در دستگاه قضا میگذره غیر قانونیه. در گذشته وقتی جنگ قدرت به مراحل خیلی خیلی نازلتر از این میرسید، رهبر با مداخله میکرد، با دادن یک حکم حکومتی. چه خبره که سکوت اختیار کرده، کاری از دستش بردن میاد، اوضاع بیش از حد به هم ریخته است؟ به نظر شما داره در ایران چه میگذره؟
ببینید، نظریه پرداز ایتالیایی بسیار شناخته شده و بسیار خوشفکر در خیلی از زمینه‌ها و خوشقلم، آنتونیو گرامشی، حرف خوبی میزد. ببینید، میگفت وقتی که نظمی مرده، نظم سیاسی، اجتماعی، گفتمانی، ادبیاتی، ادبیات سیاسی و و و دیگر، یک وقتی نظمی مرده و نظم جدید، نظم بدیل شما بگید، نظم آلترناتیو شما بگید، نظم جدید هنوز شکل نگرفته، در حد فاصل میان این دو، در حد فاصل میان آن چیزی که مرده، جسدشو خاک نکردن ولی مرده، و اون چیزی که هنوز شکل نگرفته، در حد فاصل میان این دو شما شاهد انواع بیماری های اجتماعی و ناهنجاری های گفتمانی و زبانی و فرهنگی و سیاسی و غیره هستیم. ما الان در همون شرایطی هستیم که گرامشی دهه های پیش ترسیم کرده بود، یعنی نظمی مرده، و این نظمی که مرده فقط نظام جمهوری اسلامی و فقط انقلاب اسلامی نیست، تمام اون پیش زمینه روشن فکری و پیش زمینه فکری که و سنتی که برآمدش شد انقلاب اسلامی، تمام اون مرده. علی شریعتی مرده، جلال آل احمد مرده، روشنفکری ایران، روشنفکری که برآمدش شد انقلاب اسلامی مرده، روشنفکری که از لات پهلوان ساخت، از لات ایدئولوژی ساخت، لاتیزم ساخت، مرده. سینمایی که لات رو تقدس کرد مرده. کی دیگه میره سینمای مسعود کیمیایی رو نگاه بکنه؟ نمی‌دونید کی میره دیگه تقدس لات بکنه مگر خود کیمیایی و امثال کیمیایی؟ یعنی اون نظمی که مرده فقط نظم جمهوری اسلامی و انقلاب اسلامی نیست، تمام اون چیزی که برآمدش در سال 57 شد انقلاب اسلامی، یعنی تمام اون چیزی که در سال 57 یک تصمیم تاریخی گرفت، از یک طرف یک گزینه پیش روش بود و اون مدرنیته بود که زیر ساختهای مدرنیته و سخت افزار مدرنیته رو ساخته بود و داشت می ساخت، درستم داشت کار می کرد، منتها هیچ ارزشی و هیچ وقتی و هیچ اهمیتی برای نرم افزارهای مدرنیته یا قائل نشده بود، یا فرصتش رو پیدا نکرد، یا اهمیت لازم رو بهش نداده بود. هرچی ایراد باید بهش گرفت، باید نقدش کرد، باید ازش انتقاد کرد، همه این کارام شده و درستم شد، ولی یک گزینه اون بود، گزینه ای که ایران رو داشت می ساخت، یعنی دغدغه فکریش سخت افزار مدرنیته و سخت افزار لازم برای آوردن رفاه به کشور و آوردن دیوان سالاری و دولت و ارتش و مدرسه و دبستان و دبیرستان و دانشگاه بود. یک آلترناتیو دیگه، یک گزینه دیگه، خمینی و مؤتلفه اسلامی و مارکسیزم مبتذل و ملی مبتذل و مذهب مبتذل بود که همه اینها در خمینی و دارودسته او در نفل و شتو و در انقلاب اسلامی تجسم پیدا کرد. اون ایرانی که در سال 57 این انتخاب رو کرد، یعنی گفت ما اینو نمیخوایم، اینو میخوایم، اون ایران مرده، فرو ریخته، تموم شده. ایران جدید هنوز شکل سیاسی به خودش نگرفته، یعنی هنوز نتونسته خودش رو از لحاظ سیاسی منطبق بکنه با بدنه ایران، با این نسل جدیدی که آمده است، با این ایران جدیدی که آمده است که بهتون گفتم نگاهش به دنیاست دیگه، نگاهش، مشکلش جدال میان سنت و مدرنیته نیست، این حرفا پرت و پلاست، این حرفا متعلق به 5 دهه پیشه. ایران الان دیگه مشکلی با سنت و مدرنیته نداره، ایران از بسیاری از جهات، از همه چیزش مشخص از مدرن‌ترین کشور و منطقه است، تمام نگاهش به دنیاست، تمام ذهنش باز شده، میخواد جزئی از دنیا باشه. 5 تا 7 میلیون دیاسپورا داره، از جمله
بخش هایی که جزو درخشان ترین جامعه پراکنده و دیاسپورا ایران هستند در آمریکا و جاهای دیگه زندگی ها و مشاغل بسیار درخشانی دارن، اصلا دیگه اون ایران 4 دهه و 5 دهه پیش نیست. منتها این ایران امروز هنوز شکل سیاسی به خودش نگرفته. شکل سیاسی دادن کار ساده نیست، کار سختی است، ولی این شکل سیاسی رو باید به خودش بگیره. در حد فاصل میان این دو، یعنی مرگ یک نظام که گفتم فقط نظام جمهوری اسلامی و انقلاب اسلامی نیست که مرده، همه اون چیزی که در سال 57 به انقلاب اسلامی شکل داد مرده، تموم شده، فرو پاشیده، رفته، فقط رأس نظامی که مونده، رأس اون برآمده که مونده که خشن، دزد، فاسد و همه این شاخصهای منفی رو داره، ولی هنوز اون بالا مونده که او هم خواهد افتاد. بدنه جامعه ایران که متحول شده، از لحاظ فکری متحول شده، از لحاظ جمعیتی متحول شده، از لحاظ شهرنشینی متحول شده، ایران دیگه اون ایران 60,000 روستا در سال 57 نیست، اصطلاحاً میشه گفتن ایران 60,000 روستا ایرانی بود که 65-70% روستایی بود، الان کاملا برعکس شده، بالای 70% جمعیت ایران شهرنشین و کلان شهرنشین شده در کنار دیاسپورایی که میلیون ها نفر هر ساله میان و میرن، با دنیا در ارتباطند. میدونید این ایران که بدنش اونجاست، جمعیتش اونجاست، ذهنش اونجاست، همه چیزش آماده است، فقط نیروی سیاسی که بتونه نمایندگی بکنه این ایرانو، اون نیروی سیاسی هنوز شکل نگرفته. و صحبت من با شما از جمله اینه، اون نیروی سیاسی که بتونه این ایران نوین رو نمایندگی بکنه، این ایران نوین رو مدیریت بکنه، از این درون این فروپاشی بیرون بکشه و ببره به طرف سازندگی، اون نیروی سیاسی از درون نهله های فکری که در سالهای 40 خورشیدی شکل گرفتن، یعنی نهضت آزادی، جبهه ملی، چریک فدایی، چه میدونم مجاهد خلق، حزب توده و مؤتلفه و اسلامی هم بذارید در کنارش، از درون اونها نمیتونه بیاد بیرون. تشکر کنم. در روزش مقاله ایدم در صفحه نخست یک از نشریات تهران پیشنهاد جراحی داده بود. حالا سخنان آقای دکتر پرامی گوش کردم، متوجه شدم چقدر هنوز اصلاح طلب ها به چیزهایی دل بستن که وجود خارجی نداره. بله، جسد رو نمیشه جراحی کرد، جسد میشه کالبد چکاپی کرد، ببینیم مشکل در کجا بوده، بیماری در کجا به اصطلاح از کجا شروع شده، ولی دیگه این جسد مرده رو نمیشه جراحی به قصد مداوا کرد. چیزی برای نجات دادن دیگه وجود نداره. اینطوره دیگه آقای دکتر پرام؟ بله بله، کاملا با حرف تو، کاملا با این تمثیلی که دادید، با این زبان تصویری که دادید کاملا موافقم. جسد نیازی به کالبد شکافی داره و برای همین هم فکر میکنم دفعه پیشم به این موضوع در گفتگوی با شما اشاره کردم، هیچ نوع گفتگو صحبت از گفتگوی ملی میشه بعضی وقتها اینجا اونجا، هیچ نوع گفتگوی ما با اصلاح طلبان نداریم، هیچ نوع گفتگوی ما با اصلاح طلبان نداریم. اصلاح طلبان مانند دیگران این نظام باید در برابر کارنامهشون قرار داده بشند و باید پاسخگو باشند در برابر این کارنامه. اگر جرمی مرتکب شدند، چه از لحاظ فساد، چه از لحاظ هر چی، جرمی مرتکب شد، باید در یک دادگاه ملی پاسخگو باشند. تنها نوع گفتگویی که من بتونم تصور بکنم با اصلاح طلبان یا دیگران در چارچوب دادگاه ملی در ایران است، در چارچوب نورنبرگ ایرانی است. اینها باید محاکمه بشن. وقتی همه گروه‌ها، همه سازمان‌ها، تقریبا تمامی اعتراضاتی که صورت میگیره برچسب داشت، حالا یا برچسب شگوارا بود یا ماو بود یا پرچم سیاه مذهبی بود یا استالین بود، امروز خوشبختانه جامعه ایران بری شده است، تمام این برچسب ها تمام به دور انداخت، به زباله‌دانی تاریخ فرستاده شده. امروز مردم ما به یک نوع همدلی و همنوایی رسیدن، این خیلی مهمه، به یک نوع همدلی و همنوایی، از همه مهمتر به نوع آگاهی، و باز از همه اونها مهمتر اینه که امروز مردم ایران توان تکلم دارن، یعنی قدرت سخن گفتن
رهبر انقلاب اسلامی ایران یعنی آقای خمینی با 50 واژگان با مردم حرف می‌زد. امروز مردم کوچه و بازار با 200 کلمه با هم دارن صحبت میکنن. نشانه ارتقاء سطح فرهنگی در میهن مملکت ماست. اجازه بیاریم رو خطوط تلفن خط شماره دو. بفرمایید. درود بر شما. درود بر شما جناب. قربان شما، در خدمتتونیم. بفرمایید. درود بر آقای دکتر فرهام. جمله که جناب دکتر فرهام فرمودن جناب نگودی سپهبد ارشباد آریانا بعد از این که بعد از انقلاب اومدن واشنگتن و یه شبی با هم بودیم، چند نفر از دوستان بودن، برگشت گفت که من به علازد برز علازد رسوندم که در زمانی که با عراق درگیری داشتیم، گفتم اگه علازد اجازه بفرمایند ما نهار رو در بغداد میخوریم. و میگفت علازد خیلی ناراحت شدن از این جمله من، به لحظه مکس کردن و بعد درگشتن به من گفتن که میدانی چرا من ناراحت شدم از این گفته شما؟ گفت ما دیگه سکوت کردیم، چیزی نگفتم. برگشت گفت که اگر ما بریم و برنده بشیم و عراق را در عرض نصف روز بگیریم، آنچنان خسارتی به ما وارد میشه که از اقتصاد و از برنامه که الان داریم 30 سال عقب میفتیم. چرا صحبت از جنگ میکنید؟ میگفت که ما دیگه همه یه حالت بدی به ما دست داد که چرا اصلا یه چنین جمله رو من گفتم. و قد همین مسئله باعث شد علازدش کار دستور دادن که یک بزرگداشت واسشون بگیرید و ایشون رو بازرسه کردن و رفت به سفیر شد. مسئله دیگری دارم جناب دکتر آقای میگودی، خیلی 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 مهمه، من با شما صحبت میکنم، این مسئله بسیار مهمه، هنوز هیچ کس درباره اون صحبت نکرده و میخوام در جلسه بعد با آقای دکتر فرهان در میان بذارم، بسیار بسیار مهمه. جلسه بعد قربان شما، تشکر میکنم. دکتر فرهان اگر ببینید، در با تشکر از بیننده گرامی، ببینید برمیگرده به سالهای 60 و 70، یعنی در سالهای 60 و 70 ایران توانست با مدیریت درست یکی از بحرانهای منطقه‌ای و بدون اینکه خسارتی به ارتش کشور و اقتصاد کشور وارد بشه، بدون اینکه گورستان‌های ما آباد بشه، عراق رو بکشونه پای میز مذاکره و قرارداد معروف 1975 الجزیره رو بذارن جلوش و امضا بکنه و دم بر نیاره، نه در رابطه با مرزها، نه در رابطه با تقسیم آبها و منابع، و نه در رابطه با مسائلی که در اقلیم کردستان در جریان بود و ایران در اونجا دست بالا داشت. نوع مدیریت فقط تغییر نکرده، نوع نگاه تغییر کرده. ببینید در زمان پیش از انقلاب شما هر نقدی، ایرادی که برخی از نقدها و ایرادها بسیار تنده و بسیار بجاست، در این حال به خیلی از کارهایی که در اون زمان صورت گرفته بکنید درسته، باید هم این نوع نقدها بشه. مثلا همونجوری که به شما گفتم، در کنار اون به اصطلاح جنبش واقعا بزرگی که بخش عمدهش بخش خصوصی ایران بود، یعنی اصلا دولتی نبود، بخش خصوصی ایران یک بخش بسیار بسیار شکوفایی بود، حرکتی صورت گرفته و در طی دهه 40 خورشیدی و 50 خورشیدی که به سرعت ایران رو جلو برد. این رو منابع دیگر هم بارها و بارها روش بهش اشاره کردن. یک مطلب درسته، این تحریف تاریخ نیست، این کذب نیست، این حرف درسته. ایران در طی دهه 40 و 50 خورشیدی به سرعت داشت جلو میرفت، از یک کشوری که حالا به کره جنوبی معروف شده به عنوان یک نوعی ابرقدرت اقتصادی و صنعتی برجسته، از کره جنوبی هیئت‌های صنعتی و اقتصادی میفرستادن به ایران که ببینن در زمینه‌های مختلف ما داریم چجوری کار میکنیم. ببینید این کشور در یه چنین مقطعی قرار داشت. در اون زمان توجه کافی به ضرورت نرم‌افزارهای مدرنیته نشد. این نقد درسته، این انتقاد درسته، این انتقاد بجاست،
و باید دید که چرا نشد و چون این اشتباهی دیگه هرگز تکرار نشه. این کار نشد، ولی در زمینه سخت افزاری خیلی درست داشتن کار میکردن، برای اینکه دیدگاه فرق میکرد. دیدگاه یک دیدگاه ملی بود، یعنی کسانی که اداره مملکت در دستشون بود، از رأس امور بگیرید که شخص پادشاه بود تا تکنوکراسی ایران، که پیشتر هم در همین برنامه به شما گفته بودم بنا به منابع مختلفی که موجوده، تکنوکراسی ایران در زمان شاه، که میگیم در زمان شاه یعنی پیش از انقلاب، جزو بهترین های دنیا در میان کشورهای در حال توسعه بود، جزو بهترین های دنیا. تکنوکرات های ایرانی حرف اول رو میزدن در زمینه بانکی و مالی. این چیز برای همین هم یکی از دلایلی که الیت تکنوکراتیک زمان شاه، استاد دانشگاه بگیرید که استاد دانشگاه باش الیت تکنوکراتیک نمیگه، ولی منظور الیت های فنی و الیت های دانشگاهی و الیت های تکنوکراتیکی که در زمینه های مختلف زمان رو در دست داشتن، وقتی که با انقلاب اسلامی اومد و گفتن این دکترها و مهندسها برند، بچه بسیجی ها رو جاشون میذاریم، 2 میلیون نفر در دهه سالهای آخر دهه 50 و سالهای دهه 60 از ایران خارج شدن. 2 میلیون نفر تو اون موج اول. این 2 میلیون نفر هیچ مشکلی برای جذب شدن در پیشرفته ترین دانشگاه ها و شرکت ها و مراکز پژوهشی و دیگر نداشتن، هیچ مشکلی نداشتن. الیت جمهوری اسلامی کجا میخواد بره؟ الیت جمهوری اسلامی در دره بقا در لبنان هم جا نداره بره، تو سوریه هم اجرا نمیدن. یعنی اینا اینقدر فاسد و ناکار آمدن و اصلا قابل مقایسه نیست با الیت زمان شاه. نگاه فرق میکرد. الیت زمان شاه، تکنوکراسی زمان شاه ملی بود، رفاه مملکت و مردم و پیشرفت ایران مشغله فکریش بود، ولی در زمینه سیاسی، در زمینه ادبیات سیاسی و فکر سیاسی و تولید اندیشه سیاسی، ما بسیار کشور عقب مونده بودیم. نتیجهش هم شد انقلاب. قشر روشن فکری ایران و قشری که سیاست رو فکر میکرد و دستش در سیاست بود و کارش این بود، لااقل مسئولیتش این بود که تولید اندیشه سیاسی بکنه، بسیار عقب مونده بود و این جزء ضعف‌های بزرگ اون زمان بود. تشکر میکنم. تشکر. اشاره خیلی به جایی کردن به الیت ایران وقتی که ناچار به آمدن به تبعید شد. تقریبا همه ایشون در مراجع بین‌المللی جایی برای خودشون پیدا کردن، در صندوق بین‌المللی پول، در بانک جهانی، در سازمان ملل، مأموریت هایی به آفریقا، برخی از اونها حتی به مأموریت های بین‌المللی اعزام شدن به عنوان شخصیت های برجسته‌ای که هم در قلمرو دیپلماسی بسیار مجرب بودن، هم در کار تکنوکراسی. بفرمایید. درود بر شما. درود بر شما. با من هستید؟ بله قربان. با جناب علی. با درود و سپاس به شما و مهمان ارجمندتون. سوالی داشتم خیلی فرمول شده. بفرمایید. و آن اینه که من یه مقداری گیج شدم که چرا آمریکا الان در پی این است که جمهوری اسلامی رو از بین ببره، چون به هر طریق بعد از رفتن اتحاد جماهیر شوروی بالاخره باید شما یک لولویی داشته باشید که بتونید اجناس نظامی و جنگ افزارهای جنگی رو بهشون بفروشید. اگر این برداشته بشه دیگه کی عربستان میاد 100 میلیارد جنگ افزار میخواد؟ آقای دکتر برام بفرمایید. سوال کاملا مفهوم. من ببینید، صنعت نظامی آمریکا یا اقتصاد آمریکا به طور کلی یا صنعت نظامیش به طور کلی، این که نیازی به در دنیای امروز نیازی به یک کشوری لولویی داشته باشن که بخوان به دیگران اسلحه بفروشن، دنیا به اندازه کافی جای ناامنی هست که، و به اندازه کافی لولو داره. به اندازه کافی لولو هست. یعنی ما در اوکراین مشکل داریم، در اروپا ما در
در بسیاری از جاها در شبه قاره هند به هر حال مشکلات زیادی هست، حلم نشده، بین هند و پاکستان، بین هند و چین، بین چین و کشورهای پیرامون دریای چین که سر مرزها و سر تقسیم منابع زیرزمینی دریای چین با هم مشکل دارن، و جاهای دیگر دنیا. یعنی اگر بخواید از این زاویه نگاه بکنید که ایرانی که امروز ما شاهدش هستیم یک لولویی است که آمریکا برای فروش اسلحه بهش نیاز داره، من چنین فکر نمی کنم. ببینید آمریکا روابط تسلیحاتی خودش رو با اسرائیل داره، چه این لولو باشه چه نباشه، روابط و کمک های نظامی و تسلیحاتی خودش و روابط خودش با مصر رو داره، با کشورهای عربی هم همیشه داشته و با کشورهای دیگر، با ایران هم داشته. ما روابط خیلی خوبی داشتیم با آمریکا، خود ما از آمریکا اسلحه می خریدیم. ببینید من اون کتاب آخرم رو که داشتم روش کار میکردم راجع به روابط ایران اسرائیل با سرتیپ اسحاق سگف ساعتها گفتگو داشتم. سرتیپ سگف ایشون آخرین واپسین مستشار نماینده نظامی اسرائیل در ایران، و در اون زمان قراردادهای نظامی مهمی بین ایران و اسرائیل امضا شده بود که اگر اشتباه نکنم به میزان 1 میلیارد دلار اون زمان بود، و هدف از قراردادهای نظامی که بین ایران و اسرائیل امضا شده بود طراحی و تولید تانک و ادوات زرهی و طراحی و تولید موشک و سپر موشکی و هواپیماهای بدون سرنشین که حالا بهش میگن درون، و در بیشتر این زمینه ها اسرائیل الان یکی از بازیگران اصلی این عرصه است، در صنعتی است. ما قرارداد داشتیم با اسرائیل به ارزش 1 میلیارد که این قراردادها در سال 78 امضا شد. یکی از کسانی که امضاشو پایین قراردادها گذاشت شادروان شیمون پرز بود که مرد بسیار بزرگی بود و بسیار قابل احترام. ما خودمون پای این قضیه بودیم، در این حال که روابط تسلیحاتی و امنیتی و نظامی بسیار تنگاتنگی با آمریکا داشتیم و باید هم داشته باشیم. یعنی منزوی بودن هنر نیست، رابطه خوب داشتن که رفاه مردم و امنیت کشور رو تامین بکنه اون هنره. و نکته دیگر این که سرتیپ سگف به من گفتش که ما خاطره تعریف که میگفت ما وزیر بالا سر من آمده بود و ما در ایران بودیم و رفته بودیم پایگاه یکم شکاری همدان، اگر اشتباه نکنم یکم شکاری همدان رو برای رفته بودن همدان، و همونجا که بعدا به نوژه و شاروخی معروف شد و اینها. میگفت این پایگاه سالهای اوائل نیمه اول سالهای 50 خورشیدی است، دهه 70 میلادی. میگفت این پایگاه به قدری پیشرفته بود، خلبانهای ایرانی به قدری تبحر داشتند و ماهر بودند و تجهیزاتی که روش کار میکردند به قدری از لحاظ فنی پیشرفته بود و با مهارت این تجهیزات رو چیز اداره میکردن. اینها مثلا اینجا باز یه پرانتز تو پرانتز باز بکنم، خیلی از خلبانهای نیروی هوایی ایران ساعتهای پروازشون بالای اتحاد جمهوری شوروی و گریز از رادارهای اتحاد جمهوری شوروی و رفتن تا 400 کیلومتر درون خاک اتحاد شوروی، خلبانهای ایرانی این رو داشتن که خود خلبانهای آمریکایی نداشتن. و سرتیپ سگف میگفتش که این به قدری پیشرفته بود و ما به قدری تحت تاثیر قرار گرفته بودیم که اصلا قرار بود به عنوان یک سیاست اسرائیل رسما به ایران، ما از ایران این درخواست رو بکنیم که اگر ایران قبول کرد عملی بشه، و اون این بود که خلبانهای ما بیان در ایران و با خلبانهای ایرانی در همدان پرواز داشته باشن و یاد بگیرن. اینقدر کشور پیشرفته بود. هنر اینه، هنر منزوی کردن نیست،
هنر بدنام کردن نیست، هنر ضعیف کردن نیست تا جایی که داعش بخواد برای ما شاخشونه بکشه و بیاد در قلب پایتخت بمب بذاره. این هنر نیست. باشه. کاملا. میگن در دوره احمدی نژاد تعداد دشمنان جدی ایران 40 کشور بوده. در دوره آقای محمد جواد ظریف رسیده به 120 کشور، یعنی 120 کشور دنیا منزجرن از حکومتی که در سر کار نگرانن. وقتی دیپلماتاش به این کشورها سفر میکنن، اونا مجبور میشن که اقدامات امنیتی رو گسترش بدن، به خاطر که نگرانن مبادا اینها بخوان در کشور اونها دست به توطئه‌ای بزنن یا کاری انجام بدن یا دنبال سرباز باشن، یعنی سربازگیری کنن. با آقای دکتر فرهام میریم روی خطوط تلفن. خط شماره 2، درود بر شما، بفرمایید. سلام بر شما. بفرمایید. خدمت این هست که جناب آقای میبودی، من آبادانی هستم که الان یک دو ماهی که بالاخره بعد از 18 سال تن به دریا زدیم و رفتیم ایران. عجب. آقای میبودی، ما سفرنامه از ایران به همراه داریم که سلوه آقای دیدیم، چیزهایی شنیدیم. آقای دکتر فرهام، در میون مردم بودم، در میون همین تظاهراتی که چند وقت پیش شما نشون داده بودیم، فرهنگیان بازنشسته در اصفهان تظاهرات کردن که ما اشتباه کردیم، انقلاب کردیم. بنده هم اونجا حضور داشتم. جالب. و خدمت نرز کنم که چون وقت خیلی کمه، من به پاس احترام برنامه شما جناب آقای میهودی، دوست عزیزی سوال کردن که چرا بعد از سالها آمریکا به فکر تعویض این سرنگونی جمهوری اسلامی شده. سوال بالی میکنی که چرا تا حالا سرنگون نشد، با اینکه مردم میدونستن که این رژیم جمهوری اسلامی رژیمی نیست که بتونه با اون خواسته های مردم پاسخگوی و خواسته های مردم باشه و اون آرزوی های مردم رو برآورده بکنه. و تنها کسی که تونست افشا کنه که جامعه روحانیت جامعه بی ارزه‌ای هستن، ولی ما غافل از این موضوع بودیم که میتونستیم اونها رو سرنگون کنیم بدون کمک به آمریکا و اروپا. همین آقای احمدی نژاد بود که دست جامعه روحانیت رو رو کرد که اینا یه آدم های فاسد و دزدی هستن. و ما متاسفانه در طول 8 سال که آقای احمدی نژاد علاوه بر اینکه خودش یه فرد فاسدی بوده، ولی هر آن که تلاش کرد به مردم بفهمونه که بابا این رژیم هیچی نیست، شما میتونین انقلاب بکنین، مردم متوجه نشدن. ولی آقای میبودی وقتتون نگیرم، توی مملکت اون چیزی که شما نشون دادین خیلی فجیع‌تر از این موضوع هست. مملکت بی نهایت داغون شده. آقازاده ها مملکت رو گرفتن، چاهای نفت و وزارت نفت گرفتن و به خودشون اختصاص دادن، استخدامات دست خودشونه، کلانتری ها شدن، تقسیم شده بین قضات دادگستری، هر کدوم از قضات دادگستری برای خودشون یه دادگاهی درست کردن، یه آقا شرکت های خصوصی درست کردن برای پاسپورت، برای گذر، برای گواهینامه، برای خیلی چیزهای دیگه اون افسرهای بازنشسته. و آخرش هم که بهتون میگم، مملکت بین امام جماعت تقسیم شده و امام جماعت برای خودشون دولت تشکیل دادن، ارتش درست کردن، استاندارا به عنوان رئیس افسرهای امام جماعت مشغول به کاره. این خلاصه شمعی بود از سفرنامه دو ماه. ایشان در فرصتهای بعدی موضوعات خیلی بسیار مهمی خواهیم گفت. چقدر جالب، تشکر میکنم از شما. دو تا برام بفرم. بله، چیز میتونم بفهمم، یعنی مشاهدات ایشون دستانه. خب من در وضعیتی هستم که نمیتونم برگردم. میتونید تصور بکنید که چرا، ولی بله منم موافقم. کشور به نوعی اشغال شده و عدم صلاحیت روحانیت شیعه در ایران اثبات شده و نباید رو همین موند. این روحانیت باید پاسخگو باشه در مقابل کارنامش، و قبلا هم اینجا فرصت رو داشتم که این ایده رو با شما و با هم میهنان از طریق شما مطرح بکنم که به نظر من دستگاه شیعه، اون دستگاه روحانیت شیعه یا با قول خودم دستگاه آخوندی، حوزه های علمیه و دستگاهی که هست، این دستگاه باید از ایران برچیده بشه. این دستگاه باید بره در برگرده به جغرافیای طبیعی خودش، در همون جایی که بهش میگن عتبات،
و تحت سرپرستی تشیع سنتی اونجا قرار بگیره و جایی در ایران نباید داشته باشه و باید در برابر کارنامه خودشون قرار گرفته بگیرند و محاکمه بشن برای کاری که کردن. ما به یک دادگاه ملی نیاز داریم در ایران. دکتر برای فکر نمی کنید حتی برای رفتن به عتبات هم دیگه برای اینا خیلی دیر شده؟ چرا؟ چون اینا خودشون تصمیم گرفتن که یه سلسله حکومتی تشکیل برای اولین بار آخوندها تصمیم گرفتن که بشن سلسله حکومتی. خب هر سلسله وقتی منقرض میشه کارش تمامه دیگه، نمیتونه جا به جا بشه. یعنی تردیدی وجود نداره که در اون مرحله پایانی فروپاشی این نظام ممکنه خیلی اتفاقها بیفته. میدونید خیلی رویدادها، ببینید باز یه مثال دیگه براتون بزنم. در یک کشوری که از خیلی جهات نمیشه با ایران مقایسش کرد، برای اینکه یک کشور اروپایی است، یک کشور تاریخش و فرهنگش و همینش فرق میکنه، ولی شاید از جهات دیگه بشه مقایسه کرد. ببینید فرانسه وقتی که اشغال شد توسط نیروهای نازی که بهش اصطلاحا میگن اوکوپاسیون، زمان اشغال فرانسه، پشتش یک دوره‌ای به وجود اومد که علارغم حضور به هر حال یک کشور اروپایی است، به هر حال در یک بستر اروپایی بود، نیروهای آمریکایی در فرانسه حضور داشتند، در تامین امنیت فرانسه شریک بودند، ژنرال دوگل وجود داشت که به هر حال مردم قبولش داشتند و به هر حال دستگاه اداری کشور پیشرفته، دستگاه پلیس و نظامی کشور پیشرفته اروپایی بود. ولی با این حال پس از فروپاشی حکومت ویشی که همکاری کرد با نازی‌ها و شکست نازیسم در اروپا، فرانسه وارد دورانی شد که بهش میگن اپوراسیون. از اوکوپاسیون اومد بیرون، وارد دوران اپوراسیون شد. اپوراسیون یعنی پاکسازی و باید هم پاکسازی میشد، منتها بخش از این پاکسازی چون از مدیریت خارج شد، مدیریت مرکزی خارج شد یا به هر ترتیب در این کشور پهناور نمیشد، همه جاش رو چیز کرد، تعداد زیادی این وسط از بین رفتن. رقم درستش هنوز مشخص نیست، یا من نمیدونم یا من نخوندم، ولی میدونم که سرش سالیان سال چندین دهه بحث بوده که رقم مشخصی تعداد کسانی که از بین رفتن، یعنی تا بیاد حکومت دوگل به خودش بجنبه، با وجودی که آمریکایی‌ها حضور داشتن، تعداد زیادی از کسانی که همکاری کرده بودند با دستگاه نازی رو مردم از بین بردن. روحانیت شیعه در ایران با چنین روزهای روبروست، یعنی هر حکومت گذاری در ایران بخواد قدرت رو دست به دست بگیره و مدیریت بکنه تا بیاد به خودش بجنبه، در گوش و کنار مملکت روزگار بسیار بسیار سخت خواهد گذشت بر آخوندها و دستاربندان و این روحانیت شیعه. تعداد زیادیشون اصلا ایرانی نیستن و خواهند رفت از کشور. برخی از برآوردها میگویند مثلا ما 300 هزار تا آخوند الان در ایران داریم که تعداد زیادشون از اینجا و از چهار گوشه جهان آوردن و اونجا بهشون پول میدن و بورس میدن و خانواده هاشون اونجا و فلان از اینها. یه تعداد زیادی از اینها خواهند رفت وقتی که وارد مرحله پایانی فروپاشی بشیم. یه تعداد زیادشون زیر دست و پا از بین خواهند رفت. یه تعدادشون هم خودشون برخواهند گشت به عتبات و چیز. ولی به طور کلی ایران آینده، ایرانی که بدنش شکل گرفته ولی نیروی سیاسی که بتونه مدیریتش بکنه و مردم خودشون رو در اون بشناسن هنوز شکل نگرفته، در این ایران به نظر من جای دیگه برای دستگاه تشیع وجود نداره به اون صورتی که ما یک قرن شناختیم. از این گذشته باز تجربه بوده است که در تاریخ فرانسه سراغ میتونیم بگیریم. در ایران به نظر من باید از این تجربه استفاده کرد. منابع مالی این دستگاه شیعه باید به نفع صندوق بازنشستگی، به نفع صندوق رفاه و بیمه های اجتماعی مصادره بشه و واریز بشه به خزانه ملی، واریز بشه به یک صندوقی که باید درست بشه و ریخته بشه به او، به درون اون صندوق. یعنی برخورد ما باید با این دستگاه در چارچوب قانون، در چارچوب اخلاق، ولی بدون هیچ گونه رو در بایسی بشه، بدون هیچ گونه رو در بایسی. اشتباه
پیش از انقلاب هرگز دیگه نباید تکرار بشه. برام عزیز هستیم، هموطنان همه روی خطن. دکتر برام، دکتر برام عزیز، بله گوشم با شما. خب رفتیم روی خط شماره 3. درود بر شما، بفرمایید. درود بر شما. درود بر جناب آقای پرهام. قربان شما، بفرمایید. ممنون. خواستم اول بگم که به این برمیگردم راجب لابی شیر و خورشید ایران، ایران و ایرانی. آقای دکتر پرهام، آقای دایی، ما به کمکشون احتیاج داریم، دیر میشه. ما باید یه قدرتی داشته باشیم که توطئه که میچینن برای ملت ایران. ببخشید من اینو کم کنم، معذرت میخوام. خواهش میکنم، خواهش میکنم. ببخشید. ببخشید. بله، ما وقت نداریم اینقدر. ببینید لابی هم آخر انصاف باید داشته باشن. در هر توطئه‌ای نباید دشمن ملت ایران و یعنی جمهوری اسلامی رو پشت پرده کمک کنن و بعد یه جور دیگه مثلا جلوی صفحه تلویزیون یه جور دیگه نشون بدن. ببینید اول از همه بگم هانیکا رو به مردم اسرائیل من تبریک میگم، ولی با سیاستمداراشون و لابیاشون و موسادشون خیلی دلخورم. آقای مردم، مردم عزیز، به ما بد کردن، توطئه میچینن پشت این اسخر اولادی تازه مسلمان. چی بود جریانش؟ فکر میکنین فقط یه نفر بود؟ تشکر، خیلی پراکنده داری، من متوجه نشدم. آقای دکتر برام بفرمایید. متوجه نشدم. منم متوجه نشدم، ولی ببینید مسئله لابی خیلی میبینم توی نوشته ها، مصاحبه ها، این برانور و بحثی بوده در فضای فارسی زبان در سالهای گذشته. لابی که ضرورت لابی در واشنگتن، ضرورت. ببینید من خودم خب لابیگر نیستم و نبودم و نمیخوام باشم و یه چی تا حدود زیادی هم یه مسئله است که مختص آمریکا و واشنگتن و سیستم اونجاست. حتی دیدم چند وقت پیش شناخته شده ترین مشاور حسن روحانی هم مطلبی راجب لابیگری و ضرورت لابیگری در ایران نوشته بود و آقای اسمشون سریع القلم نامی و مطلب بسیار ضعیفی هم بود. یعنی مطلبی بود که انگار شما با لابی مثلا میتونید، با لابیگری در واشنگتن میتونید سیاست آمریکا رو تغییر بدید. خب در سیاست خیلی حرف غلطی است در بسیاری از زمینه‌ها. ببینید سیاست آمریکا رو نمیشه در رابطه با یک کشور با لابیگری از بنیاد تغییر داد. این بسیار بستگی به مسائل خیلی زیاد دیگری دارد که لابیگری یه بخشش از اون چیزه. کشوری که 40 سال پرچم آمریکا و پرچم اسرائیل رو، تنها دو پرچم دیگه که پرچم آمریکا و پرچم اسرائیل رو 40 ساله هر جمعه میسوزونه، آتش میزنه و توهین میکنه. خب این سیاست آمریکا در مقابل این در این کشور رو که با لابیگری نمیشه تغییر داد. یعنی میخوام بگم که این طرز فکر غلط در رابطه با لابیگری حتی در اون حلقه نزدیک رئیس قوه مجریه ایران که به هر حال الان نظام اسلامی است، نظام شیعه است، بیکفایت، فاسد، فلان فلان فلان، ولی به هر حال یک سطح خیلی خیلی بالایی است. مشاوره دادن به یه آدم مثل حسن روحانی به هر حال سطحش خیلی بالاست و مشاور این فرد اگر فهمش از نحوه شکل‌گیری سیاست‌های کلان آمریکا اینقدر ضعیفه، دیگه باید ببینید که خب تعجبی نداره که در فضای فارسی زبان و فضای رسانه‌ای صحبت‌های خیلی غلط در رابطه با لابیگری و اصولاً اینکه چجوری سیاست در واشنگتن و در آمریکا ساخته میشه و چجوری گرفته میشه. اینه که فکر اشتباه نداشته باشیم راجع به اینکه ما چه کار میتونیم بکنیم پیش از اینکه بخوایم لابیگری در جایی بکنیم.
خودمون رو باید بسازیم، کشورمون رو باید بسازیم، خودمون به ادبیات خودمون و گفتگوان خودمون و اندیشه خودمون باید شکل بدیم و بعد بخوایم تاثیرگذار باشیم روی تصمیم گیری های کلان سیاسی در واشنگتن. یعنی میدونید چی میگم، ما الان اصلا در چنین سطحی نیستیم و از کشورهای دیگه هم نمیشه انتظار داشت کاری رو که ما خودمون برای خودمون نمی کنیم اونها برای ما بکنن. این انتظار غلطی است. تشکر میکنم. ممنون شنوندی عزیز، عذر میخوام که قطع کردم. خودتون خواهش کنم یه بار دیگه حرفای خودتون رو گوش بکنید. از لابیگری شروع کردید، الزام ایجاد تشکیلاتی به نام لابی و بعد اشاره کردید به هانوکا، تبریک گفتن به مردم اسرائیل، گلگی از حکومت اسرائیل، بعد پرداخت به عسکرالعادی مسلمان. یعنی یه مجموعه مسائلی که نمیدونم یه جوری هم به هم ربط نداشت. خواهش میکنم درخواست ما رو حتما اجابت بفرمایید. قبل که روی خط پرسش هاتون رو فرموله کنید، کار قشنگ وقت هم بهتون دادیم میگه این آگهی ها. میریم روی خط شماره 2. بفرمایید. درود بر شما. جناب بودی، درود بر شما والی و آقای پرخام عزیز. قربان شما. درود بر شما. بفرمایید. آخری تماس تلفنی بفرمایید. خیلی خیلی سپاسگزارم از وقتی که میدین. جناب دکتر پرخام، به دور از تعارف و حتی کمپلیمنت، اگر تشکری از جناب والی دارم احساسات هیجان نیست. من تشکرم بر مبنای نیاز ماست. من خواهش از جناب والی دارم تحت هر شرایطی که برنامه های میبودی حضور داشته باشید. اطلاعات و تفکر جناب والی مغز من شخصا، مغز منجمد منو باز میکنه. خیلی از حضورتون ممنونم. جناب میبودی همچنین نه جناب والی. تشکر میکنم. ممنونم. دوتو برام بفرمایید. دو دقیقه وقت داریم یا مال شما. بفرمایید. با تشکر از بیننده گرامی و نظر مهرآمیز ایشون نسبت به من، چشم، من واقعا تلاش میکنم که هرچه بیشتر با از طریق میبودی عزیز با صحبتی اگر دارم با همیهنان در میان بگذارم. اگر هم مثلا کمتر میام در برنامه، مثلا هر چند هفته یه بار میام، یک دلیل اصلیش واقعا اینه که به خودم میگم رامین چیزی برای گفتن داری یا نداری، و تلاشم، هدفم حضور رسانه‌ای نیست. هدف این است که از اگر فرصتی آقای میبودی به من میدن که همیشه این لطف داشتن، ایشون و همکارانشون از من خواستن که بیام، من بودم که بدقولی کردم یا کم لطفی کردم و نیومدم. تنها دلیلش واقعا صرف نظر از مسائل دیگه این است که چیزی برای گفتن دارم یا نه. نمیخوام نه بینندگان من، بینندگان این برنامه، نه هم میهنان، کسانی که برنامه رو دنبال میکنن خسته بشن از چهره من، از اسم کوچیک من و از صحبتهای من. و صحبت من هم با شما همیانان همیشه و همواره ساده بوده. کشور ما داره از بین میره، هیچ تضمینی برای بقاش وجود نداره، هیچ کشور دیگری مسئول بقای کشور ما نیست. این ما ایم که باید هویت خودمون رو پس بگیریم و کشور خودمون رو پس بگیریم، پرچممون رو پس بگیریم، ناممون رو پس بگیریم، افتخار ایرانی بودنمون رو پس بگیریم. این ما ایم که باید این کار رو بکنیم. باید ایرانی اندیشید و باید به ایران اندیشید و به ایرانی اندیشید. ایرانی اندیشید و به ایران اندیشید و به ایرانی اندیشید. بقیه مکاتب سیاسی همیشه بودند و هستند و خواهند بود. بدونید هر مکتبی، حتی مکتب دموکراتیک، حتی مکتب لیبرال، اینها مکاتبی هستند، همیشه بودند، همیشه خواهند بود، همیشه هم با هم در جدال خواهند بود. ولی ایران فقط یکیه. این ایران اگر از بین بره واقعا غم انگیزه، واقعا دردناکه، برای اینکه استحقاق بیش از این، شایستگی بیش از این داره. شایستگی این داره که یک کشور
سرآمد در منطقه خودش، اهل فرهنگ، اهل هنر و با مردمی شاد و با رفاه و ارتشی قوی و دولتی قوی و فرهنگی قوی داشته باشه. شایستگی این رو داره و میتونه داشته باشه، ولی این برمیگرده به خود ما، مسئولیتش با هیچ کشور دیگه ای نیست. تشکر میکنم. نظر میشه بهره گرفتیم، استفاده کردیم از سخنان آقای دکتر رامین پرهام عزیز. دکتر پرهام خیلی سپاسگزارم از حضور شما در برنامه. شهرتی عزیز تشکر میکنم. سپاس از شما.